این خاک رو ببین، این خاکیه که از این لای درز میره داخل هشبورد میشینه. هر ماینر 3 تا هشبورد داره که این هشبوردها کل عملکرد ماینر انجام میدن. این خاکی هم که جمع میشه با این حالت میبینین خاک سنگینه، چون مدار با ولتاژ دیسی کار میکنه و خاکی که دارای فلز هسته رو جمع میکنه. اینجا رو ببینید پایه های این چیپا چقدر نزدیک به همن. کافی خاک بشینی روشون، یه رطوبت یه گرما میاتش این چیپ رو میسوزونه. این چیپ که سوخت باید این دوتا چیپ عوض بشن با هم. این چیپ سوخت یا این ضعیف شد، مجبوریم دوتا چیپ هم عوض کنیم باهاش، چون ضعیف شده تعدادشون میره بالا، هزینه هم افزایش پیدا میکنه. حالا اینجا رو ببینید، این چیپ رو ما به اینا میگیم کریستالی. انعکاسشو میبینی مثل آینه میمونه. قدیم چیپا سرامیکی بودن، این انعکاس رو نداشتن. برای اینکه دما رو بیارن بهتر تخلیه بکنن، چیپا رو کریستالی کردن که دما راحت‌تر تخلیه پیدا کنه، تراحش بره بالا، پردازش رو بیشتر بکنن. اما یه اتفاقی افتاد، این چیپای کریستالی اگر درست گرماشون رو تخلیه نکنید میشکنه، ترک میخوره و این چیپ از بین میره. خاطر همینه ما میگیم تعویض سیلیکونی که روی این چیپا هست باید به موقع انجام بشه، نه اینکه صبر کنید اینجور سیلیکونتون خشک بشه. وقتی سیلیکون خشک شد نمیتونه اون انتقال حرارت رو بده. هر 6 ماه تعویض سیلیکون انجام بدید، به موقع این خاک رو بردارید، نه اینکه این خاک بمونه روی مدارتون و بعد یه رطوبت اون موقع دستگاه از بین میره. درسته درآمد جذاب داره ماینرها، اما اگه این نکات رو رعایت نکنید این جذابیت همش میره برای هزینه تعمیرات.